حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سیدنا و نبینا ابی القاسم محمد و علی آله الطیبین الطاهرین سیما بقیة الله فی الارضین و اللعن علی اعدائهم اعداء الله اجمعین. اللهم کل ولیک الحجة ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعة و فی کل ساعة ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا. خدا رو شاکریم توفیق شد امسال هم در جمع شما مردم متدین ساوه مصدق باشیم. ما سالی یک بار رو سعی میکنیم مزاحم شما باشیم. یاد و خاطره همه شهدا به ویژه شهدای دانشجو رو گرامی میداریم. روز 16 آذر رو خدمت همه دانشجویان محترم تبریک میگیم. آرزوی موفقیت داریم برای همشون. این روز یادآور مبارزه جوانان با دولت امریکا و اعتراضشون به سیاست‌های دولت امریکاست که روز دانشجو نامیده شده و سالهاست در کشور تجلیل میشه، تکریم میشه. برای شهدای غزه آرزوی علو درجات داریم، برای پیروزیشون دعا میکنیم، برای نابودی ظالمین ستمگران که حتما نابود میشن چون خدا قول داده. هرچی هم تاریخ رو نگاه میکنیم همینطوره دیگه. نه فرعون مانده، نه نمرود مانده، نه هارون و رشید و یزید و شمر ماندن، نه صدام و قذافی ماندن. البته خب هزینه ایجاد میکنن. یه وقت هزینهش امام حسینه شهید میشه، هزینهش 200,000 شهیده که رو دست ما گذاشتن، 5,000 تا تو حلبچه شهید صدر، علما، دانشمندان، ولی نمیمانن. این وعده الهی است. شما در طول تاریخ نگاه کنید، ستمگران خدا میفرماید وعده داده است که باطل نابود میشه، منتها حق باید هزینه کنه، چاره ای نیست. به هر حال دعا میکنیم برای پیروزی این ملت. من یه بحثی رو خدمتتون تقدیم میکنم، البته یه بخشایشو عرض میکنم چون الله خیلی فرصتم نمیخوام زیاد بگیرم. ببینید یه سوره در قرآن به نام سوره نور، لابد دیدید. خیلی هم سفارش شده مخصوصا خانوما این سوره رو بخونن. حالا آقایون هم خوبه بخونن، منتها چون این سوره توش بحث حجاب و عفاف و این چیزا هست، توصیه شده که خانومها بیشتر بخونن. تو روایات هم داریم به خانوماتون سوره نور رو یاد بدید، چون آیه نور تو این سوره است بهش میگن سوره نور. هر اسمی تو قرآن یه دلیلی داره دیگه. مثلا سوره بقره چون داستان گاو بنی اسرائیل میگن بقره. نورم چون آیه نور توشه، الله نور السماوات، بهش میگن آیه سوره نور. در این سوره یه آیه است، اگه اشتباه نکنم آیه 36. حالا نگاه کن، میفرماید فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فی اسمه. بیوت جمع بیت، بیت یعنی خانه. فی بیوت یه خونه هایی است، اذن الله خدا اجازه داده، ان ترفع بره بالا. یه خونه هایی رو خدا اجازه داده بره بالا. و یذکر فی اسمه، اسم خدا تو اون خونه ها برده بشه. این خونه ها چه خونه هایی است؟ چه خونه ای است که خدا اونو بالا برده؟ یه معناش هم مسجده. مثلا مسجدها رو میشه بلندتر ساخت. الان مسجد رو بلندتر از خونه های دیگه میسازن. خدا اجازه داده این ترفع. خب مقام مسجدم بالاست، نماز توش ثواب داره، جماعت تشکیل بشه، قرآن خونده بشه. به طور عادی جماعت هم که نباشه، آدم نماز فرادام تو مسجد بخونه چندین برابر. بعضی مسجدها که خیلی بالاست، مثل مسجد الحرام 100,000 برابر، مسجد النبی 10,000 برابره. این یه معنای بیوته.
یه وقتی کسی از پیغمبر سوال کرد، این روایته، اتفاقا اون کسی هم که سوال کرد ابوبکر بود، از پیغمبر پرسید یا رسول الله این بیوت فقط مسجد منظوره یا خانه حضرت زهرا و حضرت علی هم جزو ایناست؟ پیغمبر فرمود هی من افضلها، یکی از مصادیق این بیوت خونه حضرت زهرا و خانه حضرت علی علیه السلام. لذا مثلا خانه ائمه، حرمهاشون این هم جزو همینه. لذا شما مشهد که میرید تو زیارت جامع کبیرم میگید شما اهل بیت حرمتون مصداق این بیوته. پس سخت نکنم بحث رو. ما تو قرآن یک کلمه‌ای داریم به نام بیوت. تو سوره نور خدا میگه بعضی خونه ها رو ما بردیم بالا. ببینید خونه با خونه فرق میکنه. مثلا یه خونه تو شراب درست میکنه، این خونه بدیه. یه خونه ای توش روایت داریم خونه ای که توش شراب باشه برکت توش نیست. خونه ای که توش قرآن خونده نشه، بیتون لا یقرأ فیه القرآن لا برکت فیه، برکت توش نیست. خونه ای که توش آلات موسیقی حرام باشه، روایت داریم خونه برکت خیلی فرق میکنه. خونه با خونه فرق میکنه. یه خونه که توش روزه خونده میشه، یه خونه که توش مثلا خونه تیمیه، خونه فساده. شما که نمیتونید بگید خونه هایی که زمینا که با هم یکی نیست، مثل زمانان با هم یکی نیست. شما یه شب دارید تو سال میگید مطابق 80 و چند ساله، اونم شبه دیگه، چه فرق میکنه؟ شبه. چطور یک شب تو سال شده لیلة القدر خیر من 1000 شهر؟ به چه دلیلی یه شب 1000 ماه 80 و چند سال میشه؟ چرا؟ چون این یه شب توش قرآن نازل شد، چون این یه شب ملائکه از آسمون میان. خب پس میتونه یه شب بشه، حالا شما به شبای دیگه هم چند شب 1000 ماه رو حساب کنید دیگه، 1000 ماه رو ضرب در 30 کنید. خدای تبارک و تعالی یک شب رو مطابق 1000 ماه، پس زمانا با هم فرق میکنه. آقا شما الان میگید مثلا 27 رجب روزش 70 سال عبادت، اونم روز دیگه، چه فرق میکنه؟ چون پیغمبر اون روز مبعوث شده. یا بعضی روزها 1 سال عبادته. پس زمانها با هم فرق میکنه، مکانها با هم فرق میکنه. این خونه‌ای که توش قرآن خونده میشه، روزه خونده میشه، درس گفته میشه، با اون خونه‌ای که توش شراب ساخته میشه، خونه تیمی، خونه فساد، فرق میکنه. شما نمیتونید داری یکسان ببینید که. خانه حضرت زهرا مصداق این آیه نوره، فی بیوت اذن الله ان ترفع. خدا این خونه رو برده بالا، خدا برده بالا. خب چرا این خونه رفته بالا؟ ببینید گچش که مهم نیست، خاکش که مهم نیست. من یه مثال برای شما میزنم، ببینید خوب دقت کنید. پیغمبر خدا یه مسجد ساده کوچیک، میگن 12 نفرم توش جا شده، قبل از مسجد مدینه ساخت. اونایی که مکه رفتید حتما دیدید مدینه دیگه، مسجد قبا الان خیلی بزرگ شده. آقایون خواهرها، این مسجد کوچیک که الان بزرگ شده، همین الان هم کسی 2 رکعت نماز توش بخونه، 2 رکعت نماز چقدر وقت میگیره؟ 20 ثانیه؟ خیلی زود میخونی. 1 دقیقه 2 دقیقه وقت میگیره. درست؟ کسی تو مسجد قبا 2 رکعت نماز بخونه که 2 دقیقه وقت میگیره یا 1 دقیقه و نیم وقت میگیره، مطابق یه عمره است. یه عمره الان فکر کنم 40-50 میلیون خزینه یه عمره باشه. یه عمره است، 2 رکعت نماز تو اون وقت. کنار همین مسجد یه مسجد دیگه ساختن. خب بابا اونم گل، خاک، گچ، فرق نمیکنه، تقصیر گل چیه؟ ساختن. خدا فرمود اون مسجد رو خرابش کنید، مزبله کنید، آشغال بریزید اونجا. اسمش هم گذاشت مسجد چی؟ زرار. چرا؟ خاک با خاک چه فرق میکنه؟ تقصیر گل و خاک چیه؟ این شده قبا، اون شده زرار.
نیت ها مهمه، انگیزه ها مهمه. اینو برای خدا ساختن، اونو برای ریا. جناب هابیل و جناب قابیل بچه های آدمن دیگه، برادرای ما هستن. اینا جفتشون انفاق کردن، به فقیر کمک کردن. یکیشون قبول شد، یکی نشد. فتقبل من احدهما. چرا؟ مگه بین من الان شما 10,000 تومن به یه فقیر بدی، 10,000 تومنم من بدم، شما از روی اخلاص بدی، من از روی ریا بدم، من از شما سوال میکنم برای فقیر چه فرقی میکنه؟ فقیر که فرقی براش نمیکنه، با هر دوش بره نون میخره. ولی از شما قبول میشه، از من قبول نمی. پس زمین با زمین فرق میکنه، خونه با خونه فرق میکنه، زمان با زمان فرق میکنه، اشیا فرق میکنه. آقا یه جایی شده حجرالاسود سنگ دیگه، مگه چیه؟ یه گنبدی شده قبه امام حسین، داره زیرش دعا مستجابه. چرا؟ چون رو قبر امام حسین. یه خاکی شده خاک کربلا، انقدرشو دنبالش میدوون. خاک دیگه، هم که غیر خاک که نیست که. چرا تربت امام حسین شده شفا، قبهش شده اجابت دعا؟ حالا خونه حضرت زهرا خونه استثنائیه. من حدود 20 تا ویژگی برای این خونه نوشتم، نمیرسم که برای شما امشب بگم، من نیم ساعت میخوام صحبت کنم. یه 4-5 تاشو برای شما میگم، خوب گوش بدید. چرا این خونه عادی نیست؟ اگه بخوام سریع بشمرم از دستتون خارج میشه، ولی میگم این خونه چه خونه ایه؟ بیت الوحی، بیت الملائکه، بیت العلم، بیت الشهاده، بیت الدفاع، بیت الولایه، بیت البراءه، بیت العباده، بیت الادب، بیت العفاف، بیت الحیا، بیت التربیه، بیت المحبه. همینطور یکی یکی بریم جلو. این خونه خیلی ویژگی داره. خانه وحی، خانه فرشتگان، خانه تربیت، خانه ادب، خانه عفاف، خانه محبت، خانه مصائب، خانه شهادت، خانه ولایت، خانه دفاع، خانه براءت. او خانه کساس، حدیث کسا اونجا نازل شده. چه ویژگی های! بیت العلم اینجا بیت الانفاق، بیت الایثار، بیت الاحسان. اینجا ایثار شده، اینجا احسان شده، اینجا انفاق شده. وای که این خونه اصلا، این روایت صحیحه ها. ابوبکر از پیغمبر پرسید، اتفاقا سوال کنندش هم ایشونه، گفت یا رسول الله این خونم جزو همون خونه هایی است که خدا تو سوره نور میگه ما بردیمش بالا، فی بیوت اذن الله ان ترفع، فرمود هی من افضلها. خب حالا یکی یکی همینایی که شمردم و با هم بریم جلو، چند تاشو بگیم، 4-5 تاشو. 1. خانه حضرت زهرا چه خانه ایست؟ بیت الوحیه. وقت یه نتیجه میخوام بگیرم و اون نتیجه رو همین الان میگم. هرچی این خونه مهمتر باشه، جرمی که توش صورت میگیره سنگین تره. ببین آقا، شما یه وقت میزنید تو گوش یکی، یه آدم عادیه، بد کردی، یه وقت متوجه میشی سیدم هست، ایداد سادات رو زدیم. 3. پسر آیت الله فلانه، باباش هم آیت الله است، عجب بدتر شد. 4. پسر شهیدم هست، باباش شهید شده مثلا. ببین آقا، یه سیلی بیشتر نیست که. آدم عادی 1، سید 2، هی میره بالا دیگه. عالم 3، مسئول 4، پسر شهید 5. من وقتی میگم خونه حضرت زهرا 1، 2، 3، 4 این ویژگی ها رو داره، وقت کسی که در این خونه رو آتش زده جرمش بیشتر میشه، فرق بکنه با یه خونه عادی. خدا رحمت کنه آقای قروی اصفهانی رو، میگه ایزرم النار به باب دارها و آیت النور علی منارها. خونه ای رو آتش زدن که پر از نوره.
5 تن توش بزرگ شده، قرآن توش نازل شده، جبرئیل اینجا اومده، پیغمبر اینجا حضور داشته. این همون سیلی است که میزنی و طرف عادی نیست. سوال: خانه حضرت زهرا چه ویژگی هایی داره؟ 1. بیت الوحی، بخشی از آیات قرآن اینجا نازل شده. من فقط یکیشو برای شما میگم. امروز پنجشنبه است، خوندن این سوره روزای پنجشنبه سفارش شده. سوره هل اتی تو این خونه نازل شده. بلدید که امام حسن و امام حسین بچه بودن، مریض شدن. پیغمبر آمد دید اینا تب دارن، فرمود نذر کنید 3 روز روزه بگیرید اینا خوب بشن. یکی از راه‌های درمان نذره. بله، پزشک ببرید، دارو بدید، ولی نذر مؤثره. مخصوصا نذر روزه برای شفای مریض خیلی مؤثر. بله، قربانی، نذر مؤثره. نذر یک راهکاره. من خودم گاهی گیر میکنم، نذر میکنم. نذر کردن 3 روز روزه بگیرن، خب روزه گرفتن. دم افطار امیرالمومنین یه مقداری جو بود، گندم بود، هرچی بود تهیه کرد، آرد کرد حضرت زهرا. نانوایی که نبوده قدیم، خودش خمیر کرد، نان رو پخت، آماده شد. خب فقیر زیاد بوده قدیم، فقیر نان داشتیم ما، الان فقیر نان نداریم ما. الان مردم مشکل یخچال دارن، مشکل موبایل دارن، مشکل جهیزیه دارن، قبض آب دارن، برق دارن. کسی نمیاد بگه نون میخوام. الان نون الان هم که گرونه، شما 20,000 تومان به یکی بدیم میرید 5 تا نون میخره، 10 تا نون میخره. مسکین آمد در خانه، نان رو آیت الله معرفت استاد ما میگفت این 1 شب بوده، ولی بعض روایات داره 3 شب بوده. یه مقداری از این نان دادن به مسکین. دوباره یتیم آمد، دادن به یتیم. بعد اسیر آمد، دادن به اسیر. دیگه هیچی نموند. حضرت علی، حضرت پیامبر، این آمد با آب افطار کردن. 18 تا آیه نازل شد تو همین خونه. کدوم؟ سوره هل اتی. یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا. چرا این کارو کردن؟ چرا؟ انما نطعمکم لوجه الله، برای خدا این کارو کردن. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، نه تشکر میخوایم نه جزا میخوایم، فقط برای خدا این کارو کرد. پس خانه حضرت زهرا خانه نزول وحی، شوخی نیست، شوخی نیست. علامه امینی از درب، از باب جبرئیل که وارد میشد نگاه میکرد، انشالله خدا قسمتتون کنه، حالا که بستن تو حج که بسته بود، عمره اگر باز باشه، از اونجا که وارد میشی نگاه میکنی به این، نگاه میکرد به در خانه حضرت زهرا، حالش بد میشد، منقلب میشد. امام جواد هر روز میآمد تو خونه حضرت زهرا 2 رکعت نماز میخوند. این خونه خونه وحی. 6 ماه تمام پیغمبر میآمد در این خانه این آیه رو میخوند. انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت. 6 ماه تمام این آیه رو اونجا میخوند. این 1. 2. این خانه خانه فرشتگانه. آقا یه جایی که فرشته رفت و آمد میکنه نمیشه بهش جسارت کرد، شوخی نیست. روایت صحیح تو کتاب کافی داره. میدونید کافی مال مرحوم کلینیه. کلین همین شهر ریه. ایشون 1200 سال پیش این کتابو نوشته. 20 سال نشسته این کتابو نوشته. 16200 خورده حدیثه. روایت صحیحه که یک بار امام رهبر انقلاب توی سخنرانی جماران فرمود این مهمترین ویژگی حضرت زهراست. ایشون فرمود در میان صفات حضرت زهرا این از همه مهمتره. چیه؟ امام صادق فرمود پیغمبر که از دنیا رفت، جبرئیل تمام این 75 روز می آمد خانه حضرت زهرا، با ایشون حرف می زد. حالا که بابات نیست من باید صحبت بکنم. خیلی حرفه، خیلی حرفه. جبرئیل
فرشته برتره، فقط بر پیغمبر نازل می شده. جبرائیل پیغمبر که از دنیا رفت کارش تمام شد دیگه، قرآن نمیخواست بیاره. اما در تمام این 75 روز می آمد خانه حضرت زهرا، هم کلام فاطمه می شد، اخبار رو به او میداد، فرزندانش رو خبرشون رو میداد، تسلیت میگفت. متن روایته: یحسن عزاءها یطیب نفسها یخبرها عن ابیها. خانه خانه فرشتگانه. سلمان آمده بود سر بزنه، دید آسیاب داره میچرخه. آسیابا دستی بود دیگه، حالا شاید شما داشته باشید بعضیاتون، من دیده بودم اینا رو، وسطش گندم جو میریختن اینطوری به اصطلاح آرد درست میکردن. دید خودش داره میچرخه، تعجب کرد. الان باشه دارم تعجب نمیکنم، یه برق داره یا آلمیچر داره یه جایی وصله. آمد پیش پیغمبر: یا رسول الله، خانه فاطمه چیز عجیبی دیدم، آسیاب خودش میچرخی. فرمود سلمان خودش که نمیچرخه که، خدا گاهی فرشته ای رو میفرسته کمک فاطمه. اون که دیدیم میچرخوند فرشته بود. این فاطمه زهرا که خدمتگزارش فرشته است. اینو شما میخواید ساده بگیرید؟ دیدید حالا این خونه چه، هر چی من ضریب این خونه رو ببرم بالاتر، جرمی که پشت در این خونه صورت گرفته سنگین تره. این خونه خونه وحیه، این خونه خونه جبرائیله. 3، این خونه خونه دفاع از مظلومه، خانه ولایت و براءته. آقایون عزیزان، اینو که میگم خوب گوش بدید. ببینید ما شیعه هستیم. شیعه یعنی چی؟ من 2-3 روز قبل دانشگاه بودم، اتفاقا به همین مناسبت روز دانشجویان عزیزی هم که اونجا بودن هم شیعه بودن هم اهل سنت. اولا ما حق نداریم به هیچ مذهبی توهین کنیم. مقام معظم رهبری هم من راضی نیستم به مقدسات هیچ مذهبی توهین بشه، زیرا این آسمان 100 رقم مذهب داریم، همه رقم داریم. از آدم پرستی شما بگیرید، از آلت پرستی بگیرید، از حیوان پرستی بگیرید، از مجسمه پرستی بگیرید. من تو معبد بعضی از این هندوها رفتم که بت‌ها رو واسطه میدونن، البته نمیگن خداست، واسطه میدونن. مسیحی ها که تثلیث قائلن. انواع مذاهب ما الان در عالم داریم. هر کس هم میگه من حقم، اگه قرار شه به هم توهین کنیم که نمیشه. شما فکر کنید الان ما تو شهر ساوه، قم، تهران انواع مشاغل داریم، نداریم؟ اگه قرار شه صاحب هر شغلی به اون یکی توهین کنه، مثلا بقال به عطار توهین کنه، عطار به نانوا، خب هر کسی یه شغلی داره، هر کسی هم یه مذهبی داره. بله همه مذاهب حق نیست، هر کسی باید برای حقانیت مذهبش دلیل داشته باشه. چرا اسلام باید جواب داشته باشه؟ چرا نه مسیحیت؟ چرا نه یهودیت؟ چرا شیعه؟ من تو دانشجوها گفتم 2-3 روز پیش در تهران، خوب گوش بدید برای شما میگم. گفتم پیغمبر ما از دنیا رفت. خب سوال، آیا رسول خدا فکر جانشین خودش بود یا نبود؟ این سوال دیگه. 3 تا نظریه است، خوب گوش بدید، اعتقادیه. 1، بگیم رسول خدا از دنیا رفت، هیچی راجع به جانشینش نگفت. این همه چیز گفت آقا پا چپ بذارید تو توالت، مثلا پا راست بذارید تو مسجد، ناخوناتون رو یه انگشت شب، یک دست شب جمعه بگیر، یه دست صبح جمعه بگیر. تو شانه و حوله مسواک اشتراک ندارید. ای چیزای بسیار آب میخوای بخوری شب بشین بخور، روز وایسا بخور. لباس میخوای بپوشین دعا رو بخون. حمام رفتن، دستشویی رفتن، وضو گرفتن، صورت شستن، این همه چیز فرمود، اما هیچ چیز راجع به جانشینش نفرمود. اگر کسی ثابت کرد اینا که پیغمبر 23 سال همه چیز گفت غیر از این که بعد من چه کنید، خب
اگه ثابت کرد ما دستشو میبوسیم، یه تشکر ویژه‌ای هم از اینا میکنیم که بعد از رحلت پیغمبر بالاخره جامعه رو بی سرپرست نذاشتن، یکی گذاشتن اداره کنه. دست شما درد نکنه، پیغمبر که العیاذ بالله هیچی نگفت، به فکرش نرسید. ولی آقایون خیلی توهین به پیغمبر این حرف. این سلمان هنوز نمرده، بن سلمان رو جا خودش گذاشته. الان این کیه؟ این به اصطلاح معاویه هنوز از دنیا نرفته، برای یزید بیعت گرفته. در دنیا اینطوره دیگه، هنوز یارو از هارون الرشید نرفته تعیین کرده امین مأمون. یعنی پیغمبر خدا واقعا هیچی نگفت راجع به جانشین خودش. میشه چنین چیزی، یه نهالی رو بکاره بعد هیچ باغبونی براش تعیین نکنه، بگه هر که خواست اداره کنه؟ مشکله، خیلی مشکله. دو، بگیم نه، رسول خدا تعیین کرد، شورا تعیین کرد، فرمود من اگر از دنیا رفتم و امرهم شورا بینهم، این شورا بشینن خلیفه رو تعیین کنن. آقا بگید کجا نوشته، تو کدوم کتاب، چه شورایی، چند نفر، با چه شرایطی، اعضا باید کی باشن، زن، مرد، از کدوم شهر؟ ما الان شورای خبرگان داریم برای تعیین رهبری. از اول امام این فکر رو کرد، قانون اساسی این فکر رو کرد، اگر رهبر از دنیا رفت خبرگان جمع میشن رهبر تعیین میکنن، کما اینکه تو امام این کارو کرده. ولی خبرگان معلومه سهمیه هر استانی، شرایطش، پیغمبر کجا تعیین کرده این شورا رو؟ بگید. سهمیه مکه چند نفر بوده، سهمیه مدینه چند نفر بوده، سهمیه یمن چند نفر بود؟ دلیل نداریم بر شورا. سومین نظریه این است که پیغمبر امیر المؤمنین رو از آغاز برای جانشینی خودش معرفی کرد. ما طرفدار این عقیده ایم، لذا ما میگن شیعه. شیعه طرفدار نظریه اول و دوم نیست. ما کار به قدیر هم نداریم، ما قدیر ته خطه، قدیر آخر عمر پیغمبره. 20 سال بیاید عقبتر، پیغمبر تو خونش فامیلاشو جمع کرد، آبگوش بهشون داد، جلو همه دست علی رو گرفت، فرمود هازا وصی و خلیفتی، ایشون جانشین منه. اینو طبری نوشته، طبری عالم اهل سنت، شیعه نیست. یعنی خلافت و جانشینی امیرالمومنین از اول بعثت مطرح بوده، نه الان. خب حضرت زهرا، من تو دانشجوها اینو گفتم که بعضی از دانشجویان عزیز اهل سنت هم بودن، من بعد باشون گفتگو کردم با بعضیاشون، گفتم ببینید دلیل بر این سومی اینه، حضرت زهرا بعد پیغمبر بی امام که از دنیا نرفته، که حتما یکی امام خودش میدونست. امام فاطمه زهرا کی بوده؟ شما بگید کی بوده؟ حضرت زهرا تو این 75 روز از کی دفاع کرد؟ یک جا از خلفا دفاع کرد، یک جا از سقیفه نکرد. همش میگفت علی علی علی، گریه میکرد برای علی، خطبه میخوند برای علی، در خونه مهاجر و انصار. این بس برای شیعه بودن ما پیرو فاطمه زهراییم که نزدیکترین شخص به پیغمبره. لذا من اعتقادم اینه فاطمیه به دلایلی از عاشورا مهمتره. عاشورا خیلی مهمه، عاشورا قوامه، حفظ، استمراره، اما فاطمیه بنیانه، آغازه. شما تا فاطمیه رو درست نکنی نمیتونی عاشورا رو درستش کنی، تا فاطمیه رو نگه نداری نمیتونی عاشورا. عاشورا آغاز بنیان اعتقادی شیعه در دفاع از امیرالمومنینه. لذا خانه حضرت زهرا سومین ویژگیش اینه بیت الولایه است. تو این خونه از علی دفاع شده، تو این خونه برای علی بین در و دیوار قرار گرفته، تو این خونه تو جمع زنان مهاجر و انصار خطبه خوانده، تو این خونه اون 2 نفر آمدن حضرت روشو برگردوند، گریه افتاد یکیشون، حضرت فرمود همینقدر به شما بگم، از بابام شنیدید
هر کسی فاطمه از او راضی نباشه خدا ازش راضی نیست. گفتن بله ما شنیدیم، من از شما راضی نیستم. حالا دیدید این خونه یه ولایته. اگر از شما سوال شد خانه حضرت زهرا چه خانه است؟ سوال جواب خانه است که تو سوره نور خدا گفته فی بیوت اذن الله ان ترفع، خدا بردتش بالا. چرا خدا این خونه رو برده بالا؟ یک، وحی توش نازل شده. دو، جبرئیل و فرشته ها توش اومدن. سه، تو این خونه ولایت شکل گرفته. چهار، تو این خونه براءت صورت گرفته. تو این خونه وصیت کرد شبانه دفن بشه. به امام صادق گفتن آقا چرا مادرتون وصیت کرد شب دفنش کنن؟ اومده توی احکام اگر کسی روز از دنیا رفت روز دفنش کنید، تأخیر نندازید تا شب. چرا فاطمه زهرا دختر پیغمبره، تشییع باید رسمی باشه، چرا شب؟ امام صادق فرمود میدونید چرا مادرمون وصیت کرد شب دفن بشه؟ برای اینکه اون دو نفر بر اون نماز نخوانند. چرا وصیت کرد قبرش مخفی باشه؟ لا تعلم قبری احدا. این براءت نیست؟ حالا دیدید این خونه چه خونه مهمیه؟ خونه وحیه، خونه فرشته هاست، خونه تبلیه، خونه تبریه. پنجم، این خانه دارالعفاف، دارالادب، حجاب فاطمه، دارالصلات، نماز فاطمه، دارالتربیه است. بچه هایی که تو این 4 تا گل تو این خونه تربیت شده. ساده، مشک آب می آوردن، حصیر زیر پاشون بود، کاسه هاشون گلی بود. ما امروز تو کشور بحران فرزند آوری داریم، صدا هم در اومده. غربیان فهمیدن گفتن ایران در آینده به بحران شدید جمعیت، بعضیاشون تو تحلیلگرا و تو هوش مصنوعی گفتن این بحران 100 سال ایران رو به عقب برمیگردانه. راست هم میگن. پیشبینی‌های 1480 جمعیت ایران به الی 30 الی 40 میلیون برسه. یعنی یک فاجعه. غربی‌ها باش مواجه شدن. من بلغارستان بودم، 7 میلیون یا 8 میلیون جمعیت. لذا سعی کرده بودن همه رو با مهاجر حل کنن. آلمانی‌ها، سوئدی‌ها، اروپایی‌ها با مهاجر حلش کردن. ما اگر بخوایم عظمت ایران حفظ بشه، این موضوع فرزند آوری که 10 میلیون مادر آماده باروری تو کشور الان داریم، یکی یه بچه بیارن حله. 12 میلیون مجرد تو این کشور داریم، ازدواج کنن یه بچه بیارن 6 میلیون فرزند اضافه میشه. چه کنیم؟ آقا به من فرمود شما رو منبرا بگو. گفتم آقا من میگم ولی مردم گوش نمیدن. فرمود چرا گوش نمیدن؟ گفتم نمیدونم. یه دلیلش نمیگن خود شما گفتید فرزند کمتر. آقا میگه خب حالا که برعکس شد، حالا دیگه اشتباه شد، نباید اون کار نباید صورت میگرفت. آقا تو سخنرانی رسمی عذرخواهی کرد از مردم، با اینکه ایشون مقصر نبود. ایشون نه ترویج کرد نه گفت. ایشون در همون اوج اون زمان اولاددار شد خودش. یکی از فرزندان ایشون مال همون زمانه. ایشون اما در عین حال ایشون با کمال تواضع تو خراسان شمالی بجنورد بود به نظرم، عذرخواهی کردن. خب همش هم خدا میدونه فقر نیست. حضرت زهرا اوج فقر 4 تا بچه تو این خونه داشته. اوج فقر با آب با مشک بیارن. امروز سبک متفاوت شده. به مراتب فرزند آوری و ازدواج تو خانه های ثروتمند کمتر از فقیره. بازم شما تو محله فقیر برید بیشتر بچه دارن تا محله های الان قم. شما بیاد مثلا نیروگاه، شاهزاده ابراهیم، محله های معمولی قم، به مراتب فرزندانش بیشتر از مناطق ثروتمندشه. در تهران هم اینطوره. شما بیاید شوش برید شمیرانات. اینطور نیست که آقا این علتش بیکاری و فقر. آقا خانواده‌های ثروتمند هم خدا میدونه ازدواج توشون پایینه.
فرزندآوری پایینه، طلاق بالاست، سالی چند ده هزار سقط جنین تو این کشور داره صورت میگیره. اینا ضربه است به آینده کشور، ضربه است. باید فکری بشه. یکی نمیشه بگیم تو بودی گردن هم بندازیم. نه، هر کسی خودش تو این عرصه باید ورود پیدا کنه. خانه حضرت زهرا دار و تربیه است. چی تربیت کرده؟ اون امام حسنی که 3 بار اموالش رو در راه خدا تنصیف میکنه تو این خونه بزرگ شده، نصف میکنه. اون حسینی که تو کربلا جانش رو ایثار میکنه از این مادر یاد گرفته. اون زینبی که صبوری میکنه از این مادر یاد گرفته. این خانه ویژگی‌هاش اینه: بیت دفاع از مظلومه، از علیه. بیت مصیبت، نه بیت شهادت. در این خانه حالا بعضی شبهه میکنن تو این فضاهای مجازی ها زهرا که تو بستر از دنیا رفت. بله، شما میخوای یاد ما بدی اینا رو؟ مگه ما نمیدونیم اینا رو؟ معلومه تو بستر از دنیا رفت. 30 سال پیش یه جانباز شیمیایی شده، قطع نخاع شده، پاش نمیدونم قطع شده، الان از دنیا میره، همه میگن شهید. نمیگن 30 سال بعد میگن آقا این 30 سال پیش شیمیایی شده الان شهید. تو این کرونا اینایی که کشته از بین رفتن، پزشکا رو عرض میکنم، پرستارا، مگه تیر خوردن؟ مگه نیزه خوردن؟ مگه شمشیر خوردن؟ مگه خونشون رو زمین ریخت؟ نه، در دفاع همشون رو گفتن شهید سلامت. شهید اعم از قتیله. ما یه مقتول داریم، یه شهید. بله، مقتول تو جبهه هست، خونش باید رو زمین بریزه، مثل امام حسین. میگیم وا قتیلا، مقتوله. اما شهید اعمه. اگر کسی، مگه شما نمیگید شهادت حضرت رقیه؟ حضرت رقیه کجا شهید شده؟ تو خرابه سر باباش رو آوردن از دنیا رفت. میگی ضربه روحی خورده، اذیت شده، آزار دیده، دق کرده، پس شهیده. تو جنگ تبوک بعضی از اصحاب پیغمبر مردن، نه اینکه تو جنگا، تو مسیر. حضرت همون شهیدن، مثل عبدالله ذوالبجادین. بله، منم میدونم حضرت زهرا تو بستر از دنیا رفته، ولی شهیده، صدیقتون شهیده. چرا امام کاظم میگه مادر ما شهیده است؟ چون این شهادت در اثر ضربات جسمی و روحی چند ماه قبلش بوده. این 3-4 ماه ایشون هم روحی اذیت شده، هم جسمی اذیت شده. منجر به، اگر ضربات و صدماتی منجر به مرگ بشه، 30 سال بعدم که یه جانباز تو بیمارستان از دنیا بره بهش میگن شهید. این خونه شهادته. فاطمه مادر 11 شهیده، محسن و 10 فرزند، همسر شهیده. این عرض امشب من که حالا به همین مناسبت یاد و خاطره همه شهدا رو هم گرامی می‌داریم، مخصوصا این شهدای دانشجو و شهیدان عزیزی که امشب انشاءالله پیکرشون اینجا میاد. خدایا همه ما رو آشنای با حضرت زهرا بگردان. خدایا آنی بین ما و این خاندان جدایی میفکن. نسل جدید ما رو آشنای با اهل بیت بگردان. خدایا مشکلات جهان اسلام به ویژه غزه مرتفع بگردان. خدایا به آبروی حضرت زهرا قسمت میدم، فرزند فاطمی ایشان آب معظم رهبری رو محافظت بفرما. السلام علیک یا فاطمه الزهرا، یا بنت رسول الله، یا قرة عین النبی المصطفى، یا سیدتنا و مولاتنا. انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیهة اشفعی لنا عند الله.
یا وجیهة عند الله اشفعی لنا. روی سیلی خورده زهرا شهادت میدهد از علی مظلوم تر مردی در این عالم نبود. امشب برای مظلومیت امیرالمومنین گریه کنید و خدا رو قسم بدید به این اول مظلوم عالم که مظلومان غزه رو یاری کنه. روی سیلی خورده زهرا شهادت میدهد از علی مظلوم تر مردی در این عالم نبود. نیست جایز خانه کفار را آتش زدن. ای مسلمانان، مسلمان بود زهرا یا نبود؟ ای مسلمانان، مسلمان بود زهرا یا نبود؟ مصطفی از تو مودت خواست، تو سیلی زدی بی حیا. سیلی زدن مزد ذوی القربی نبود. من نمیدانم ولی گویند از چشم علی سیل دشمن بود پیدا، فاطمه پیدا نبود. یه وقت نگاه کرد امیرالمومنین، دید زهراشو نمیبینه، فقط صداشو میشنوه. به یاد همه شهدا هی میگه بابا بابا یا رسول الله، این مزد رسالته. یا ابتا یا رسول الله اهاکذا یفعل بابنتک و حبیبتک. زینب ایستاده بود این صحنه رو تماشا میکرد، دید مادر تا تو سختی قرار گرفت، باباش پیغمبر رو صدا زد، لذا از مادرش یاد گرفت. کربلا تو قتلگاه تا بدن حسین رو دید، تأسی کرد به مادر، صدا زد یا رسول الله صلی علیک ملیک السما. این کشته فتاده به هامون حسین توست، وین سید دست و پا زده در خون حسین توست. حالا هر کجا نشستید به یاد این شهدا، شهدایی که امشب میهمان این جلسه‌اند، شهدای دانشجو، 3 مرتبه یا حسین